به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. به مجموعه رویدادهای خبری از کانال سمارت پلاس خوش آمدید. تقاضا میکنیم تا پایان ویدیو با ما همراه بوده و این کانال را نیز سابسکرایب کنید. به نقل از خبرگزاری افاق، آمار رسمی کرونا در افغانستان به 11173 نفر رسید. بر اساس تازه‌ترین آمار وزارت صحت، آمد تا 24 ساعت گذشته 591 مورد تازه ابتلا به کرونا در کشور شناسایی شده و به این ترتیب آمار کل مبتلایان به 11173 نفر رسیده است. آمار وزارت صحت آمد نشان می‌دهد که در شبانه روز گذشته یک بیمار مبتلا به کرونا جان باخته و 22 بیمار دیگر بهبود یافتند. اکنون شمار کل قربانیان کووید 19 در افغانستان به 219 نفر رسیده و همچنین شمار بیمارانی که از این بیماری کشنده بهبود یافتند به 1097 نفر رسیده است. گفتنی است که وزارت صحت هم از گسترش بیشتر کرونا در روزهای عید ابراز نگرانی کرده است. این وزارت از مردم می خواهد که در ایام عید در خانه هایشان بمانند. فرمانده لوای سیم قل اردوی 215 میوند بر اثر کرونا جان باخت. مسئولان ولایتی هلمند می گویند که این فرمانده بر اثر کرونا جان باخته است. به گزارش سپوتنیک به نقل از آریانا نیوز، مسئولین ولایتی هلمند می گویند که محمد داود ناصر، فرمانده لوای سیم قل اردوی 215 میوند، از چند روز بعد این صبح به این بیماری مبتلا شده بود که امروز در بیمارستان جان داد. یک منبع از قل اردو می گوید که نشانه های این بیماری در وجود شمار زیادی از سربازان این قل اردو رو نما شده است. تا هنوز وزارت های دفاع و صحت در این مورد چیزی نگفتند. بر بنیاد آمارهای وزارت صحت عامه افغانستان، شمار مبتلایان به کرونا ویروس در این کشور به 11173 تن افزایش یافته است. تمساح هتلر در باغ وحش مسکو مرد. این تمساح از بمباردمان برلین در جنگ جهانی دوم جان سالم به در برده بود. تمساحی که شایع شده بود از حیوانات خانگی آدولف هتلر است و از بمباران‌های جنگ جهانی دوم جان سالم به در برده بود، در 84 سالگی در باغ وحش مسکو مرد. این خزنده را که زحل نام داشت، حول و حوش سال 1936 از ایالات متحده به باغ وحش برلین برده شده بود. مشخص نیست که با دکتر آلمان سر کاری داشته باشد یا نه، اما بعد از جنگ جهانی دوم افسانه سرایی کردند. جزو هم مجموعه شخصی پیشوای آلمان بوده است، اما زندگی واقعی زحل شاید چشمگیرتر باشد. ظاهرا در 23 نوامبر 1943 که بمباردمان باغ وحش برلین را ویران کرد، این تمساح توانست از آکواریوم ویران شده باغ وحش بگریزد. مشخص نیست چطور توانست تا پایان جنگ زنده بماند، اما سربازان بریتانیا در سال 1946 آن را پیدا کرده و به روس‌ها هدیه دادند. زحل در 74 سال بعدی زندگیش از معروفترین دیدنی های باغ وحش مسکو بود و خورد و خوراکش هم گوشت خرگوش، موش و ماهی بود. باغ وحش مسکو روز شنبه خبر داد که این تمساح کهنسال پس از گذراندن عمر طولانی و پرماجرا مرده است. در بیانیه باغ وحش مسکو آمده است: سعی کردیم در نهایت دقت و توجه از این تمساح ارجمند مراقبت کنیم. هر غذایی را نمیپسندید و دوست نداشت با برس پوستش را مشک و مال بدهند. با گفته باغ وحش مسکو، همین که این تمساح در جنوری 1946 به مسکو رسید، شایع شد که از حیوانات خانگی هتلر است. در بیانیه این باغ وحش آمده است: تقریبا بلا فاصله افسانه سر زبان ها افتاد که این تمساح جزو مجموعه دارایی های هتلر بوده است، نه از حیوانات باغ وحش برلین. اما حتی اگر همین نظریه بافی صحت داشته باشد و این حیوان جزو دارایی های شخصی کسی بوده باشد، در جنگ و سیاست دخالت نداشت و خطاهای انسان را به گردن جانوران انداختن کار احمقانه است. بر اثر انفجار بالون و گاز در ننگرهار دو تن زخمی شدند. سخنگوی والی ننگرهار می گوید که این انفجار ناشی از یک بالون و گاز بوده است.
با گزارش از پادنیگ اتاولا خوگیانی سخنگوی والی ننگرهار میگوید این فجار ناشی از بالون گاز بوده و با تعقیب آن یک تانگ تیل آتش گرفته است. او میافزاید در این رویداد دو تن زخمی شدند. پیش از این گزارش شده بود که این فجار لحظات پیش در ناحیه چهارم شهر جلال آباد رخ داده است. حکومت افغانستان 100 زندانی دیگر طالبان را رها کرد. شورای امنیت ملی افغانستان میگوید 100 زندانی دیگر طالبان را امروز رها کردند. انتظار خادم رئیس بخش صلح و حفاظت از ملکی های این شورا بر رادیو آزادی گفت این زندانیان بر اساس تعهد روز گذشته رئیس جمهور که گفته بود روند رهایی زندانیان طالب تسریع خواهد شد رها شدند. رئیس جمهور غنی روز نخستید اعلام کرد 2000 طالب دیگر از زندانهای افغانستان رها خواهد شد. وزارت داخله میگوید به واکنش جنگ و صلح طالبان پاسخ همسان داده خواهد شد. محمد مسعود اندرابی سرپرست وزارت داخله افغانستان میگوید اگر طالبان مسلح صلح میخواهند نیروهای امنیتی نیز آمادگی دارند و اگر به جنگ ادامه میدهند نیروهای امنیتی در برابر آن قرار خواهند گرفت. آقای اندرابی این سخن را هنگام بازدید دیروز خود از قطع پلیس خاص در لوگر گفت. او افزود اگر آنها صلح میخواهند ما مراد میکنیم و اگر دشمنان افغانستان جنگ میکنند ما با آنها مقابله میکنیم و پاسخ شدید با آنها میدهیم طوری که ما سال گذشته دادیم و در 18 سال گذشته پاسخ دادیم. این اظهارات از سوی آقای اندرابی در حال صورت میگیرد که آتش‌بس در روزهای از سوی طالبان و سپس از جانب دولت اعلام شد. حکومت افغانستان میگوید به هدف رسیدن به آتش‌بس و صلح دائمی در کشور از یک موقف نیرومند به طالبان پیشنهاد میکند. ده ها نفر از اهالی سرخاب لوگر دیروز از سوی طالبان لط و کوب شدند که از آن جمله 7 تنشان زخم برداشته است. منابع آگاه از این واقعه به رادیو آزادی گفتند بعد از اینکه اهالی به یک قریه که طالبان دستور داده بود برای نماز عید نرفتند و در مسجد قریه خود نماز عید را ادا کردند، شماری از افراد مسلح موتورسایکل سوار طالبان آمده ملایمان قریه را با خود بردند. برخی باشندگان قریه درایی که در منطقه زیر تصرف طالبان موقعیت دارد به خاطر عذرخواهی برای رهایی محمد الله ملا امام مسجد خود نزد طالبان رفتند، اما ملا امام آنها را از سوی این گروه شدیداً مورد لطکوب قرار دادند. ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان در پیام خود به رادیو آزادی واقعه را تایید کرد و گفت که بعضی از اربکی های منطقه به خاطر افراز پوسته های جدید تلاش داشتند که به گفته وی وساحات تحت کنترل طالبان داخل شوند که میان آنها زده خورد کوتاه به وقوع پیوست و عقب نشینی کردند. تایید و جزئیات این واقعه که در روز اول عید و آتش‌بس صورت گرفته میسر نیست چون رفتن خبرنگاران مستقل به مناطق زیر تصرف طالبان دشوار است. برخی از قریه های سرخاب لوگر زادگاه آبایی رئیس جمهور محمد اشرف غنی زیر تصرف نیروهای دولتی و برخی هم زیر تصرف طالبان قرار دارد. تشکر از توجهتان. تا ویدیوهای دیگر، علی نگهدار.